از احسان خداوندی عجب نیست. سلام. زمانی که مرغ تخم میذاره، اگر بخواد اون تخم تبدیل به جوجه بشه، باید مدتی روی اون تخم بخوابه، باید حوصله بکنه. و همه ما شاهد اون بودیم که مرغ هایی که حوصله کردن روی تخم خودشون مدتی خوابیدن، صاحب جوجه شدن. اگه مرغ بلند شه پی آب و دونه این ور اون ور بره و حرارت بدنش به تخم نرسه، اون تخم ضایع میشه، از بین میره. مولانا معتقده که انسان برای اینکه تخم قلب خودش رو بارور بکنه، باید مدتی از خوردن دست بکشه. در اون صورتی که میتونه با این صبوری و شکیبایی صاحب جوجه های جان بشه. مرغت ز خور و حیزه مانده است در این بیضه، بیرون شو از این بیضه تا باز شود پرها. اگر میخوایم بال پرواز به سوی آسمان ها پیدا بکنیم، در درجه اول باید از تخم بیرون بیایم و برای اینکه بتونیم از تخم بیرون بیایم، باید مدتی روی مرغ جان خودمون خیمه بزنیم و قید خوردنی ها رو و نوشیدنی ها رو بزنیم. راه دیگه‌ای وجود نداره. امیدوارم که جوجه جانتون در ماه مبارک رمضان متولد بشه و بال در بیاره و لذت پرواز کردن رو تجربه بکنه.